زندگی سخت است، مشکلات زیاد شده، واقعیت است، واقعیت جامعه هم است. کار کم شده، به حد کم شده که هفته یک روز کار پیدا میشه. مثلا من خودم سرفلکه کار میکنم، ما هفته 2 روز 3 روز بیشتر کار نمیکنم. خب مشکلات زندگی سخت شده، حالات مردم بسیار زیاد سیلاب برده، به او خاطر هم مردم دچار مشکلات شده و دیگه مشکلات قیمتی شده، جنس قیمت شده، مردم توان خرید میوه‌جات و مواد غذایی اولیه را ندارن. مثلا روغن، گندم، آدمی مواد غذایی اولیه که نیازمند انسان است. اینمی یک واقعیت جامعه با هزاران مثال دیگه آدم روبرو میشه. زمانی که تو در جامعه بگردی یا در شهر گشت و گذار کنی متوجه میشه که واقعا فقر دامنگیر مردم شده. ما ایران ماندیم که ما فامیل کجا ببرم، با واقعیت پاکستان ببرم، ایران ببرم، ما کجا ببرم، ما کسی ندارم. همین واقعیت می خودم میگم. یک دختر دارم، یعنی سال که ما صنف 5 صنف 6 میشم، یعنی 1 سال وقت داره درس بخونم. ما خودم نگرانیم، با خدا امیال نگرانیم. ما سال دیگه به جواب وزیر چی بگویم؟ مو میگه پدر مثلا مکتب ما چی رقم میشه؟ ما امیال دنبال یک راه حلیم که ایران بگم، پاکستان بگم. وقتی مولای ما میگه که علم برای مرد و زن فرض است، علم برای این نیست که برای دخترها باشه، برای پسرها نباشه. اما ما نمیفهمیم، میره واقعا ما نمیفهمیم که چی مشکل وجود داره. مشکل حجاب ما نداریم. ما شکر فضل خدا اولا مسلمان بودیم، اولا مسلمانیم. در مسلمانی ما تغییر نامده که یک رژیم آمده باشه ما دین خود تغییر داده باشیم. ما یک شهروند هستیم دیگه. از عمل در نظر از ما یک عمل نامشروع. ما کمی در انسان در دنیا میلیاردها انسان وجود داره، 6 میلیارد انسان. مسلمان هم خیلی زیاد داریم، بیشتر از 1.5 میلیارد مسلمان داریم. ما نمیفهم در بیشتر از 20 کشور جهان مسلمانه، تنها مسلمانی اندمی کشوری از ما این میره فهمید. طالبا باید زمینه کار مساعد کنه برای مردم، با مردم مروت داشته باشن، از خدا بترسن، چیزی که خداوند گفته، چیزی که پیغمبر ما گفته. مثلا در اولین جمله که به پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و سلم نازل شده میگه که اقرا بسم ربک الذی خلق، یعنی بخوان. ما را به خواندن و نوشتن تشویق کرده. ما میخواهیم این طالبای اسلام که این راه و روش حضرت محمد صلی الله علیه و سلم را پیشه بگیرن، مردم آرام باشن. کشورهای مسلمان دیگه داریم مثل عربستان سعودی، قطر، دبی، ایران، پالوی ما کشور جمهوری اسلامی پاکستان. اینجا هیچ کدام ممانعت وجود نداره. رقم مثل افغانستان وجود